فقط خواهشاً یه بار با هوری حرف بزن. تو یه قالتاقی، یه دروغگویی. الو شامیر. سلام. فکر کردم الان تو هواپیمایی. چی شده؟ نرفتی؟ چی شده آخه؟ نه، چون که منو گول زدی. از عشق من سوء استفاده کردی. الان کجایی؟ همینجام. فیروزه هم اینجاست. چی؟ آره. به داداش دروغ گفتم. الکی گفتم پروازم تأخیر داره و توی شهر موندم. فیروزه فهمیده ازدواج کردم و خیلی ناراحته. داره با هم دعوا میکنه. خواهشاً خودت بهش بگو من و تو با چه وضعی ازدواج کردیم.